سلام، خیلی خوش اومدید به کانال خود. توی این ویدیو میخوایم نحوه تزریق عضلانی رو آموزش بدیم. قسمت اول در واقع قسمت تئوری هست. ما یه سری چیزایی که لازم هست شما بدونین، حالا سوالایی که ممکنه توی ذهن شما شکل بگیره یا خیلی نکات مهمی که شما لازمه بدونین رو میگیم و در واقع یه سری مباحث تئوری رو میگیم. و قسمت دوم میشه قسمت عملی که ما توی این قسمت میریم نحوه در واقع تزریق عضلانی رو به صورت عملی به شما آموزش میدیم. مورد اولی که ممکنه براتون سوال باشه اینه که توی تزریق عضلانی اگه توی سرنگ هوا باشه آیا اتفاق خاصی میفته یا نمیفته؟ اگه داخل سرنگ یه مقدار هوا بمونه اتفاقا خیلی بهتر هست، چون به جذب بهتر دارو کمک میکنه. اگه شما هوا رو هم خارج کنی اتفاق خاصی نمیفته، ولی اگه یه مقدار هوا هم داخل سرنگ بمونه اتفاقا به جذب بهتر دارو کمک میکنه. مورد دومی که باید حتما توی تزریقات عضلانی بهش دقت داشته باشین آسپیره کردن هست. آسپیره کردن یعنی چی؟ یعنی وقتی مثلا شما سرنگ رو داخل عضله میکنی یه مقدار پیستون رو به سمت عقب میکشی، ببینی مثلا خون میاد یا نه. اگه خون اومد و این خون قاطی اون دارو شد، باید کلا سرنگ رو بندازین بره و یه داروی جدید دوباره بکشین. اما اگه خون نیومد یعنی محل تزریق درست بوده و در واقع جای تزریق درست بوده و شما تزریق رو انجام میدید. پس حتما یادتون باشه که وقتی سرنگ رو داخل عضله میکنین آسپیره بکنین، یعنی پیستون رو به سمت عقب بکشین. حالا من اینجا سرنگ دارم بهتون نشون بدم. یعنی اگه مثلا الان این فکر کنین داخل عضله رفته، شما این پیستون رو باید اول به سمت بالا بکشین. به سمت بالا میکشین اینجوری. اگه خون اومد یعنی باید این سرنگ رو کلا در بیاریم بندازیم بره. اگه خون قاطی دارو شده باشه که کلا باید بندازیم بره، و اگه خون قاطی دارو نشده باشه باید این سرسوزنه رو کلا عوض کنین، یه سرسوزن دیگه بزنین و دارو دوباره مجددا امتحان کنین، مجددا وارد عضله بشین و دوباره همون کار رو انجام بدین. اگه خون نیومد تزریق رو انجام میدین. مورد بعدی که ممکنه براتون سوال باشه اینه که آیا ما سوزن رو باید تا انتها داخل عضله ببریم یا یه مقدار از سوزن بیرون بمونه؟ اگه یه مقدار از سوزن بیرون بمونه اصولی و درستش اینه که یه مقدار از سوزن بیرون بمونه. اما اگه شما چه کلا تا آخر سوزن رو ببرید داخل عضله، چه یه مقدار سوزن بیرون بمونه، توی تزریق شما هیچ اختلال ایجاد نمیشه و هیچ مشکلی هم نداره. یعنی شما تزریق رو انجام میدی و هیچ مشکلی هم این وسط پیش نمیاد. اما اگه یه مقدار سوزن بیرون باشه به خاطر ایمنی خیلی بهتر هست که یه مقدار از سوزن بیرون باشه، به خاطر مسائل ایمنی. یعنی توی تزریق شما هیچ اختلال ایجاد نمیشه، یه مقدار از سوزن بهتر بیرون بمونه، به خاطر اینکه مثلا ممکنه شخص از دچار اسپاسم بشه، عضله‌اش سفت بشه و مثلا سوزن بخواد مثلا بشکنه یا مثلا سرنگ از سوزن جدا بشه. اگه شما تا انتها رفته باشین داخل ممکنه اصلا در آوردن اون سوزن بازم سخت باشه براتون و در کل به خاطر مسائل ایمنی یه مقدار از سوزن اگه بیرون بمونه خیلی بهتره. مورد بعدی که ممکنه براتون سوال باشه اینه که چرا ما وقتی تزریق انجام میدیم و سوزن رو در میاریم توی ناحیه تزریق ما خونریزی رخ میده و مگه ما نمیگیم مثلا ما داریم تزریق انجام میدیم، ما که داخل عروق که انجام نمیدیم، پس چرا خونریزی رخ میده؟ خونریزی به خاطر این رخ میده که وقتی شما سوزن وارد پوست میکنی توی پوست عروق کوچیک زیادی وجود داره و اون سوزن به اون عروق صدمه میزنه و در واقع اون خونریزی به خاطر اون صدمه‌ای که به اون عروق وارد شده یکم فشار بدین خونریزی قطع میشه، هیچ موردی نداره. مورد بعدی که ممکنه براتون سوال باشه اینه که اگه یه دارویی مثلا باید فقط به صورت عضلانی تزریق بشه و شما مثلا موقع تزریق عضلانی به اشتباها به جای عضله داخل ورید تزریق کنی، چه اتفاقی رخ میده؟ اتفاقی که رخ میده اینه که عوارض جانبی که دارو داره توی فرد بروز پیدا میکنه و خیلی جاها هم ممکنه به شوک هم منجر بشه و خطرناک هم هست. علائم مثل سرگیجه، تهوع، کهیر، تاری دید، تنگی نفس، تپش قلب، غر گرفتگی بدن، خارش شدید بدن، اینا علائمیه که ممکنه فرد دچارش بشه. پس اگه ما اشتباها تزریق رو انجام بدیم، یعنی فرد حواسش نباشه، آسپیره هم نکنه، مثلا وقتی سرنگ رو وارد عضله کرد آسپیره نکنه، چون وقتی آسپیره ما میکنیم متوجه میشیم که داخل عضله است، داخل رگه و فرد مثلا حواسش نباشه این کار انجام نده و تزریق رو انجام بده و اون دارو وارد خون اون شخص بشه، ممکنه عوارض جانبی شدیدی رو اون شخص تجربه کنه که این علائمی که من گفتم رو ممکنه تجربه کنه و گاهی هم در حالتهای شدید ممکنه منجر به شوک و حتی مرگ هم بشه. پس به این نکته هم حتما توجه داشته باشید. برای همین ما میگیم توی تزریق حتما باید آسپیره بکنی، یعنی حتما باید سرنگ رو
پیستون سرنگ به سمت بیرون بکشی ببینی خون میاد یا نمیاد و این نکته خیلی مهمه. مورد بعدی که ممکن براتون سوال باشه اینه که من اگه 2 تا آمپول داشته باشم اینا رو به چه صورت تزریق کنم. شما اصلا اینکه آمپولا رو همه رو روی یک باسن تزریق کنی یا مثلا تقسیمش کنی بین 2 تا باسن، یعنی یه مقدار از آمپولا رو باسن چپ، یه مقدار از آمپول رو باسن راست تزریق کنی، این دیگه حالا به سلیقه شما بستگی داره که چجوری این کار انجام بدی. میتونی همه رو روی یک باسن تزریق کنی، هیچ اتفاق خاصی نمیفته. اما بعضیا سوالشون اینه که مثلا ما اینا رو چجوری تزریق کنیم. ناحیه تزریق توی باسن، اگه شما باسن رو به 4 ناحیه تقسیم کنی، قسمت فوقانی یعنی قسمت بالایی و خارجی میشه ناحیه تزریق ما و تو اون ناحیه تزریق شما میای یه دایره‌ای برای خودت ترسیم میکنی، یه دایره‌ای حالا نسبتا کوچیک، خب، و تزریقات رو میای طول اون دایره در واقع انجام بدی. مثلا بذار اگه من روی کاغذ به شما نشون بدم، شما اگه این رو باسن در نظر داشته باشی که من این رو به 4 ناحیه تقسیم کردم، حالا من این رو توی قسمت عملی میگم. الان من اینجا دارم رو کاغذ کشیدم، توی قسمت عملی این رو شما به عینه خواهید دید، اونجا شاید بهتر متوجه بشید. این قسمت مثلا بگیریم این قسمت بشه ناحیه مثلا فوقانی و خارجی، خب قسمت بالایی 4 تا ناحیه است، ناحیه بالایی و خارجی بشه محل تزریق ما. خب شما اگه بخواید تزریق رو انجام بدید، مثلا 4 تا آمپول رو همه رو روی یک باسن تزریق کنی، خب روی یک باسن مثلا 4 تا آمپول داری، همه رو می‌خوای روی یک باسن تزریق کنی، مثلا میای به این حالت، خب یک دایره ای رو برای خودت ترسیم می‌کنی، اینجا یه دایره کوچیکی رو ترسیم می‌کنی، نسبتا کوچیک برای خودت ترسیم می‌کنی و 4 تا آمپول رو میای با فاصله توی اون دایره تزریق می‌کنی، با فاصله، حالا با فاصله‌ای روی ناحیه تزریق می‌کنی و در واقع این به این حالت تزریق تو انجام میدی. این که همه رو روی یک باسن تزریق کنی یا تقسیم کنی بین مثلا باسن راست و چپ، اون دیگه حالا بستگی به حالا خودتون داره، هیچ اتفاقی نمیفته. همه رو روی یک باسن تزریق کنی یا بین 2 تا باسن حالا اونا رو تقسیم کنی و من این رو تو قسمت عملی بازم در موردش صحبت میکنم. بعد از گفتن این مواردی که ممکن توی ذهن شما سوال ایجاد کنه، میریم یه سری توصیه‌های مهم رو میگیم و بعد از این توصیه‌های مهم میریم سراغ آموزش عملیمون.